سلام عرض میکنم به بیننده عزیز رادیو آزادی. روز جمعه مبارک به همه شما تبریک باشد و امیدوارم هر کجای دنیا که هستید در پناه خدا باشید و همه کارو بار شما خوب و با موفقیت باشد و چند دقیقه رو که برای ما میبخشید برای شنیدن خبرهای مهم تاجیکستان برای شما سپاس میگویم و تشکر میگویم که پیوسته در هر برنامه خبری ما رو همراهی میکنید. خب خلاصه امروز طوری گفتم روز جمعه است و ساعت با وقت پراگ 7:05 و من شروع میکنم از یک خبری مهمی که همین چند لحظه از شهر دوشنبه به ما رسید. بنا بر صدمه یک ماشین ویژه انتقال گاز شهرهای بین‌المللی دوشنبه چنوق برای بیش از یک ساعت بسته مانده است. از دفتر مطبوعات شرکت ایرس با رادیو آزادی گفتند که حادثه صبح 13 ایول یعنی صبح امروز در کیلومتر 72 این شهر رخ داده و یک ماشین حامل گاز به یک بنا در این مسیر برخورده است و گفته منبع راننده این ماشین در جای حادثه به هلاکت رسید. دلیر مرگانov سخنگوی شرکت با رادیو آزادی گفت که طبق فرضیه ها راننده را خوب برده است و این حالت باعث صدمه شده است و گفته وی در موافقه با کمیته حالتهای فوق‌العاده وزارت امور داخلی و بازرسی دولتی اتومبیلی حرکت نقلیات در این مسیر موقتا قطع شد و افزود کارمندان شرکت همراه با نجات بخشان کمیته حالتهای فوق‌العاده توانستند خطر ترکش را برطرف کنند و حرکت دوباره در این شهرها برقرار شد. ضمناً این بار اول نیست که ماشینی حامل گاز در شهرهای دوشنبه چنوق می‌ترکد و در گذشته چنین حالت‌ها بود که باعث خسارات مالی گشته بود. و یک خبر دیگری ما مربوط به اظهارات داستانی کل تاجیکستان است که این نهاد میگوید حکم دادگاه در نسبت نعمت‌الله خیرالله میرسعیدوف پسر نعمت‌الله میرسعیدوف و فعالیت روزنامه‌نگاری او ربطی نداشته و با از خود نمودن مبلغ‌ها و ساخته‌کاری سندها ربط میگیرد. دادگاه شهر خوجند روز گذشته خیرالله میرسعیدوف را به 12 سال زندان محکوم کرد. در اظهارات داستانی کل تاجیکستان که روز 13 ایول به نشر رسید در جمله آمده است که در واسطه‌های اخبار عامه خبرهای زیاد عاید بر تعقیب جنایتی و وزنی حکم سود نسبت به شهروند خیرالله میرسعیدوف به تب رسید و در بعضی از چنین خبرها این حالت به روزنامه‌نگار بودن نامبرده وابسته کرده شده است و حتی با عامل‌های سیاسی داشتن پرونده جنایتی اشاره کرده شده است. داستانی کل میگوید که در این پرونده یگان معلومات عاید به فعالیت سیاسی و روزنامه‌نگاری میرسعیدوف موجود نبوده و برای آن به جوابگاری جنایتی کشیده شده است که هنگام رهبری دسته که وی بودند به ساخته‌کاری حجت و از خود نمودن مبلغ‌های حجت دست زده است. داستانی کل همچنین میگوید که میرسعیدوف از نیت غرضناک دیده و دانسته عاید به صادر شدن جنایت وزنین خبری بر دروغ رسانده است که خود جنایت میباشد. ضمناً دادگاه روز 11 ایول میرسعیدوف را در نقض 3 ماده کدکس جنایی تاجیکستان ایبدار دانسته او را به مهلت 12 سال زندان نظامش سنگین ایبدار کرد. میرسعیدوف روز 5 دکبر سال 2017 بعد اون دستگیر شد که در یک اظهارات چوپی در اینترنت ادعا کرد که سردار سابق ریاست جوانان ورزش و سیاحی سوخت علیم زاهدزاده برای قبول حسابات خراجات دسته کوین از او $1000 رشوه طلب کرد. زاهدزاده بعدا شأن و شرف خود را پایمال شده دانست و به دادستانی از بالای میرسعیدوف شکایت برد. ضمناً اعلان حکم در نسبت میرسعیدوف در 2 روز گذشته خیلی عکس‌العمل جدی رو در بین سازمان‌های بین‌المللی و بعضی از نهادهای بین‌المللی که در دوشنبه مستقر هستند و در خارج هستند به بار آورد و کارشناسان هم گفتند که این حکم که خیلی سنگین است و آبروی تاجیکستان لطمه جدی وارد میکند و آزادی بیان را در تاجیکستان زیر سوال میبرد. و طبق قرار حکومت تاجیکستان و آب آشامیدنی گازدار و بیگاز استحصال وطنی انداز اضافی یا اکسیز جاری کرده شده است. اکسیز به آب آشامیدنی در ظرفات تا 3 مرتبه افزایش یافته همکنون یک ظرف 20 لیتری آب تازه تا 40 سومونی قیمت خواهد داشت. تا حال ارزش چنین ظرف آب همگی 8 سومونی بود و در گذشته تولید کننده های آب آشامیدنی برای هر یک لیتر آب تازه 0.2 یورو پرداخت میکردند. همکنون این رقم تا به 0.6 یورو رسیده است. تنها در شهر دوشنبه 8 کارخانه تولید آب آشامیدنی برای مصرف و اهالی فعالیت میکنند و مشاهده های همکاران ما از بازارهای بزرگ پایتخت تاجیکستان حاکی از آن بود که حتی ارزش آب آشامیدنی در ظرفهای تا 1.5 لیتر نیز به طور چشم‌رس بالا رفته است. در بازار یک لخت فروشی فراوان در شهر دوشنبه نرخ 6 ظرف 1 لیتر 1.5 لیتری آب آشامیدنی در روزهای اخیر از 10 تا 13 سومونی بالا رفته است. یک فروشنده بازار میرگان شهر دوشنبه هم در صحبت با همکاران ما امروز گفته است که
محصولاتش با نرخ بیشتر به فروش گذاشته شده است و ساکنان بیشتر تلاش میکنند آبهای استحصال خود تاجیکستان را خریداری کنند و گفته وی طول سالهای اخیر صفت آبهای استحصال شده داخلی به مراتب بیشتر شده است و بهتر شده است. و یک خبر دیگری ما مربوط به اون است که چند روز پیش پرزیدنت تاجیکستان الیاس ادریس زاده را به وظیفه رئیس خدمات اجرایی نزدی حکومت تعیین کرد. قبلا ادریس زاده در وظیفه معاون مدیر اجنسی نظارت مالیوی و مبارزه با فساد تاجیکستان کار میکرد. تعیینات او به ساختار نو سالهایی را در زمینه وظیفه و رسولیت‌های خدمات نوی تنظیم کننده کار سود اجراچی ها ایجاد میکند. ساختار نوی حکومتی بهار سال جاری با یک تشبوس پرزیدنت تأسیس یافت ولی رهبر آن تازه تعیین شده است. عبدالفتاح شریف زاده سخنگوی پرزیدنت تاجیکستان در شرح موضوع صلاحیت این خدمات تازه تأسیس به رادیو زاده گفت این ساختار نوی حکومتی شکایت‌ها را از روی قرارها و عمل و بی‌عملی اجراچیان سود موافق سندهای معیاری حقوقی بررسی میکند. در اطلاع مرکز مطبوعاتی ریاست جمهوری تاجیکستان همچنین آمده است که خدمات فهرست قرضداران را با حامل الکترونی و کتبی تهیه کرده نسبت کارمندانی که در فعالیت خود به مسئولیت ظاهر می‌نمایند چاره‌های انتظامی می‌اندیشند. و بیننده عزیز این هم در حالی است که فعالیت سود اجراچیان طول چند وقت اخیر مورد انتقاد مردم قرار می‌گیرد. تشکر می‌کنم که شما ما را طول این مدت همراهی کردید. من شما را بعد از 3 ساعت در معرفی سرخطهای مهم منتظر می‌شوم.